به نام خدا. فیلم 15 از درس هیدرودینامیک پیشرفته رو در خدمت دوستان هستیم با عنوان استخراج معادلات ناویر استوکس، که سعی می‌کنیم در اینجا یک مجموعه مباحثی رو در چند جلسه حول و حوش معادلات ناویر استوکس خدمت شما بیان بکنیم. منابعی که استفاده می‌کنیم هم در اینجا ذکر کردیم که برای به اصطلاح مباحث تکمیلی میتونید به این منابع هم مراجعه بکنید. در ارتباط با معادلات ناویر استوکس، این معادلات رو اصطلاحاً بهش میگن معادلات کلی حاکم بر جریان سیال ویسکوز. الان ما در ابتدا این رو برای جریان آرام خدمت شما اثباتش رو میگیم و در انتها میگیم که اگر که جریان ما آشفته بود، یک ترم های اضافی روی این معادلات ناویر استوکس اضافه میشه، به گونه ای که آشفتگی ها رو هم بتونیم مدل سازی انجام بدیم. اما اهمیت معادلات ناویر استوکس به چه صورته؟ میگه معادلات ناویر استوکس معادله اصلی حاکم بر جریان سیاله. یعنی شما بر اساس معادلات ناویر استوکس هر مسئله ای رو که امکان حل تحلیلی داشته باشه با همین معادله میتونید چیکار کنید؟ حل بکنید. در واقع بقیه معادلاتی که در به اصطلاح مکانیک سیالات ما داریم به نحوی وابسته هستند به همین معادلات ناویر استوکس. به طور مثال نگاه کنید، الان اگر که ما این معادلات مثل ناویر استوکس رو برای حالتی داریم که مثلا دارای لزجت هست و البته آشفتگی فعلا نداریم، این لزجت رو اگر ما حذفش بکنیم میرسیم به معادلات اویلر. یعنی معادلات اویلر معادلاتی هستش که شرط اصلیش این هستش که بدون لزجت هست و ضمناً بدون چرخش هستن. این میشه معادلات اویلر. اگر این معادلات اویلر رو باز یه مرحله ساده ترش بکنیم میرسیم به معادلات برنولی. یعنی چی؟ یعنی اگر که ما جریان رو پایا یا دائمی فرض بکنیم، تغییرات نسبت به زمان رو در این صفر در نظر بگیریم، همچنین این معادلات رو برای یک خط جریان بنویسیم، یعنی در دو نقطه از خط جریان مشخص این رو بنویسیم، این میشه معادلات برنولی، که البته باید شرط تراکم ناپذیر بودن هم درش رعایت بشه، که حالا در ادامه خواهیم گفت که در اینجا یه سری معادلات دیفرانسیلی دارید که یک پارامتر رو درش وجود داره. موقعی که میخواید انتگرال بگیرید، اگر که بخواید رو رو از انتگرال بیارید بیرون، باید شرط تراکم ناپذیر بودن هم در اینجا لحاظ بشه. خود معادله برنولی چی هست؟ در واقع خود معادله برنولی همون معادله بقای انرژی مکانیکی هست. یعنی شما در شرایطی که انتقال گرما و حرارت نداشته باشید، این معادله برنولی، حالا ترمهاش از قبل هم خاطرتون هست که هم ترمهای انرژی جنبشی هم انرژی پتانسیل در داخلش وجود داره و این رو به نحوی ما معادله بقای انرژی مکانیکی هم میتونیم بهش بگیم. در واقع شما از معادله بقای مومنتوم که در اینجا ما اصل معادلات ناویر استوکس رو بر اساس قانون دوم نیوتن مینویسیم، بر اساس به اصطلاح اصل بقای مومنتوم مینویسیم و در انتها معادله به نام معادله برنولی رو اگه ما در نظر بگیریم، معادله بقای انرژی مکانیکی ازش استحصال میشه. اما در ارتباط با خصوصیات رفتار سیال، این رو قبلا هم خدمت شما گفتیم که ابتدا یک سری مطالعاتی توسط پاسکال در سال 1648 انجام شد. بعدش موقعی که قوانین نیوتن ارائه شد، بر مثلا تحلیل قوانین حاکم بر سیالات هم تاثیر گذاشت که این در سال 1700 اتفاق افتاد. قانون برنولی در سال 1740 ارائه شد. قانون اویلر در سال 1750. اما معادلات به اصطلاح ناویر استوکس به چه صورت انجام شد؟ توسط دو تا دانشمند، یکی فرانسوی یکی انگلیسی، به نام ناویر و استوکس، که ناویر در سال 1827 بود و استوکس در سال 1845. در مجموع اینها تونستن که معادلات حاکم بر جریان سیال، همون معادلاتی که امروز ناویر استوکس گفته میشه به نام این دو تا دانشمندی که داریم، مثلا این معادلات استخراج شد. اما در اینجا دقت بکنید که فرایند مثلا به دست اومدن اینها برعکس این حالتی هستش که اینجا ما گفتیم. یعنی اینجا گفتیم که معادلات ناویر استوکس معادله اصلی ما هست، یه مرحله ساده تر شدهش میشه اویلر، اویلر رو یه مرحله ساده تر بکنیم میرسی به برنولی. اما نحوه اکتشاف و ارائه این معادلات برعکس بوده. یعنی ابتدا برنولی معادله ساده ترین حالت رو ارائه کرد در سال 1740، یک مقداری معادله کامل شده این در سال 1750 ارائه شد و بعدش هم اینجا میبینیم که سال 1800 خورده ای اومده و این معادلات ناویر استوکس رو چیکار کردن؟ ارائه کردن.
پس بنابراین ما در اینجا میبینیم که لزوما اون حالتی که بهش میگیم که حالت جامع، ابتدا این استخراج نشده، از ساده ترین معادلات شروع میشه و به مرور در طی سالهای متعدد تکمیل میشه تا میرسه به معادلات جامع حاکم بر جریان سیال. اما در اینجا وقتی که ما میگیم معادلات ناویر استوکس، برای اینکه حالا دید کلی فعلا داشته باشید تا در ادامه اثبات این معادلات و این روابط کسب و خدمت شما بگیم، یه همچین رابطه ای رو ما داریم. این رابطه رو بهش میگیم به اصطلاح رابطه ناویر استوکس که برای یک مؤلفه X نوشته شده که این در سه جهت نوشته میشه. وقتی که ما میگیم معادله اویلر که اینجا گفتیم که لزجت نداشته باشه، در واقع اینجا یک ترم، یک عبارت اینجا داریم که اینجا ضریب میو هست. این ضریب میو یعنی لزجت هست. در سیالی که مثل لزجت نداشته باشیم، سیال ایدئال باشه، این ترمی که اینجا داریم کلا این چی میشه؟ صفر میشه. اون چی که باقی میمونه رو شما در اینجا دارید میبینید که اینو به این صورت اینجا نوشتیم. این معادله اویلر اگه شما در منابع میبینید که مثلا به صورت دی یو به دی تی یا با دی بزرگ نوشته میشه، دی یو به دی تی برابر است منهای 1 بخش بر رو روند پی به روند ایکس، این همین معادله ساده شده ناویر استوکس هست که این ترمش حذف شده. خب این چرا به این شکل نوشته شده؟ این عبارتی که اینجا داریم از قبل هم میدونیم که این خودش تعریف مشتق کامل هست. یعنی اگر ما یه جایی می‌خواستیم مشتق کامل یو رو بر حسب تی تعریف بکنیم، میگفتیم روند یو به روند تی به علاوه این به اصطلاح مشتق زمانی ما بود، این مشتق به اصطلاح جابجایی یا انتقالی ما بود که این به صورت یو روند یو به روند ایکس به علاوه وی روند یو به روند وای به علاوه دبلیو روند یو به روند زد نوشته میشد. این مجموعه این عامل رو ما میتونیم اینجا به صورت یه دیو به دیتی دیو به دیتی اینجا بنویسیم که حالا تفسیرش هم اینجا نوشتم که به چه صورته. اون طرف راست معادله منهای 1 بخش بر رو که حالا رو رو بستگی داره که تقسیم بکنی یا حالت ضرب شده شو در نظر داشته باشیم، میشه فرض کنید همه رو بر رو تقسیم بکنیم میشه منهای 1 بخش بر رو روند پی به روند ایکس، و همینطور برای حالت وای و زد هم میشه روند پی به روند وای و روند پی به روند زد. اما نیروی حجمی که ما داریم معمولا این افکت نیروی حجمی هست، در راستای ایکس و وای ما نیروی حجمی نداریم، در راستای زد نیروی وزن رو داریم که اینجا مؤلفه های نیرویی که اینجا به ما میده مؤلفه های نیرو بر واحد وزن، بر واحد حجم هست. یعنی ناکن الان اینجا سمت راست این معادله چی هست؟ اینجا شتاب هست گفتیم. خب M ضرب در A، این به صورت M ضرب در A این شتاب هست. اینجا رو داریم، رو باید ضرب در V بشه که M به دست بیاد. خب M A برابر است با زیگما F، قانون دوم نیوتن. این زیگما F ما هست، اینم M A ما هست. اینجا میبینید که یه وی کم هست، یعنی اگر ما اینجا رو در یک وی اگر ضرب بکنیم اینجا. خب حالا اگر که بعد از این ما بخوایم معادله برنولی رو بنویسیم، در اینجا گفتیم که از شرایط به اصطلاح جریان پایا استفاده میکنیم، یعنی تغییرات نسبت به زمان نداریم. اینجا روند یو به روند تی هم صفر خواهد شد. با توجه به اینکه در اینجا کدوم مؤلفه سرعت رو داریم، باز هم از این سه تا مؤلفه که اینجا داریم باز هم ساده تر خواهد شد که حالا در ادامه همین اسلاید های این سری برای شما میگم که چگونه ما از معادلات ناویر استوکس به اویلر میرسیم و چگونه معادله برنولی به دست میاد که این هم معرفی حضور هستش اینجا. اما مؤلفه های گفتم که اینجا خود معادله برنولی همون معادله بقا انرژی مکانیکی هستش و شما اینجا عوامل انرژی جنبشی و انرژی پتانسیل و تغییرات فشار رو در اینجا دارید میبینید که اصولا نکته دیگه ای که در اینجا خدمت شما گفتیم این هستش که اینو در امتداد یک خط جریان می‌نویسن. یعنی ما اینجا همیشه اگه خاطرتون باشه معادله برنولی رو برای یک خط جریان می‌نوشتیم، اگر که موقعیت متفاوت بود، یعنی برای ارتفاع‌های دیگه ای مد نظر بود یا در موقعیت دیگه ای از سیال بود مقدار ثابت ما متفاوت می‌شد برای خطوط جریان متفاوت، اما حاصل جمع اینها برابر با یک مقدار ثابتی می‌شد که این خیلی خیلی معادله پرکاربردی بودش. اگه خاطرتون باشه خیلی از جریانات در صدها و کانال‌ها اینا رو با همین تحلیل می‌کردیم، همینطور معادله اویلر. اما در اینجا همین معادلات ناویر استوکس رو می‌بینید که مثلا حالا در ادامه خواهیم دید که به دلیل وجود عوامل غیر خطی که الان شما دارید اینجا می‌بینید حل تحلیلی اینا مشکل میشه، ولی امروزه مثلا حل معادلات مثلا ناویر استوکس رو در مثلا تحلیل CFD استفاده میکنن و به روش های عددی معادلات ناویر استوکس رو حل میکنن و کاربردهای خیلی بزرگی داره که حالا اون هم در ادامه روی این قضیه مفصل
ما صحبت خواهیم کرد کامل، و روش های نوین عددی که استفاده میکنم دقیقا همین معادله هستش، یعنی روش های حل عددی معادلات ناویر استوکس هستش که منجر شده به همین روش های CFD هستش که در مکانیک سیالات استفاده میشه. اما قانون ویسکوزیته نیوتن رو خاطرتون هست که به صورت تا برابر است ما میو رونده وی به رونده به اصطلاح N ما نمایش میدیم، که اگر که در راستای مثلا وای مد نظر باشه میشه رونده وی به رونده وای هستش، و این هم که میو لزجت هست. اما قانون ویسکوزیته استوکس به چه صورت بیان میشه؟ هر تنشی از طریق مجموعه ای از ثابت ها به هر یک از شش نرخ کرنش ارتباط داده میشود. CIJ ضرایب ویسکوزیته هستند که یک حالت کلی را اگه بخوام در نظر بگیریم، ما اگر که 6 تا مؤلفه تنش رو اینجا بیان بکنیم به صورت تا XX، تا YY، تا ZZ، تا XY، تا YZ و تا XZ، اینها ضرایبی رو به این صورت خواهیم داشت. برای تا XX و تا YY و ZZ اینجا منفی پی ها رو خواهیم داشت، بقیه اینها به صورت ضرایبی از نرخ کرنش هستند. اینجا دقت بکنید به صورت ماتریسی هم قابل نوشتن هست. به این صورت میتونیم بنویسیم مثلا اپسیلون دات ایکس ایکس همینطور تا پایین میاد، اپسیلون دات وای وای همینطور تا پایین، اپسیلون دات زد زد، اپسیلون دات ایکس وای، اپسیلون دات وای زد، اپسیلون دات ایکس زد. حالا ضرایب رو اینجا میبینید که نوشته میشه C11، C12، C13 تا C16 و C21 تا C26 و همینجور میاد پایین تر C61 تا C66. اینجا این تعداد ضرایب ثابت رو هم ما به این صورت خواهیم داشت. اما این قانون ویسکوزیته استوکسی که داریم، مؤلفه‌های تنش ما معمولا به این گستردگی نخواهند، معمولا در معادلات مختلف و حالات مختلف ساده میشه وابسته به وضعیت جریان، و در حالت ساده شدهش میرسه به همین قانون ویسکوزیته نیوتن. به طور مثال اگه ما اینجا قانون ویسکوزیته استوکس را برای جریان موازی به قانون ویسکوزیته نیوتن تبدیل میتونیم بکنیم، به چه صورت؟ این معادله کلی مثل قانون ویسکوزیته استوکس هست که اینجا داریم، و این حالتی رو از جریان در نظر بگیرید که معمولا ما جریان روی یک سطح رو در مثل جریان های خارجی به همین شکل داریم. در اینجا بر اثر ویسکوزیته گفتیم لایه های جریان رو هم دیگه میلغزن، مفهوم لایه مرزی رو خدمت شما گفتیم، یعنی ما اینجا تغییرات صرفا سرعت در راستای x رو داریم که بهش میگیم u، یا حالا اینجا به صورت vx نشون داده، و تغییرات سرعت در راستای y رو داریم. وقتی که در این شرایط شما دارید بررسی میکنید، تمام این مؤلفه های به اصطلاح نرخ کرنش که دارید همش صفر خواهد بود، تنها ما یه نرخ کرنش خواهیم داشت در این شرایط. این هم چی هست؟ اپسیلون دات ایکس وای هستش که نرخ کرنش در صفحه ایکس وای هست. طبق تعریف اینو به چه صورت مینوشتیم؟ این طبق تعریف تا به ایکس وای علی همینی که اینجا داشتیم، از بین این ضرایبی که اینجا داریم ما فقط چی رو داریم؟ اپسیلون دات ایکس وای رو داریم. این اینجا میمونه C44 اپسیلون دات ایکس وای، بقیه‌اش صفر میشه. خود اپسیلون دات ایکس وای رو چه گونه تعریف می‌کردیم؟ میگفتیم که این برابر است با 1/2 روند یو به روند وای به علاوه روند وی به روند ایکس، چون در صفحه ایکس و وای هست اینجا یو و وی داریم و همچنین وای و ایکس. و با توجه به اینکه مسئله چرخش و تغییر شکل زاویه مد نظر هست، میگفتیم که خدمت شما روند یو رو به روند وای داریم و روند وی رو به روند ایکس، یعنی اینها برعکس هم دیگه هستن و این رو باید دقت داشته باشیم. یعنی موقعی که اینا یک مؤلفه یعنی یو آی تقسیم بر ایکس جی میشه، اینجا ما چرخش رو یعنی در واقع تغییر شکل زاویه ای رو خواهیم داشت. اما در خود اینجا نگاه بکنید، ما طبق آن تعریفی که الان داریم میکنیم روند یو به روند وای رو داریم، یعنی سرعت افقی ما در ارتفاع مختلف متفاوت آن پروفیل رو به ما میده، ولی مؤلفه سرعت وی ما طبق فرض جریان موازی که داریم وی تغییر نمیکنه، یعنی روند وی به روند ایکس نداریم. پس بنابراین اینجا بازم ساده تر میشه، این مؤلفه ما هم صفر میشه. در نتیجه این تا ایکس وای برای جریان موازی به این صورت ساده میشه، تا ایکس وای برابر است با C44 در روند یو به روند وای، که این همون میو هستش که از قبل هم باهاش آشنا هستید که این رو در اینجا به این صورت دیدید، و این رو به صورت تا ایکس وای برابر است با میو روند یو به روند وای از قبل هم باهاش آشنا هستیم. و طبق چیزی هم که الانجا دارید میبینید به تغییرات سرعت باعث میشه که این المانی که اینجا به این شکل داریم تغییر شکل بده و به این صورت در بیاد، که ناشی از همین تغییرات سرعت یا همون گرادیان سرعت در راستاهای مختلف هستش، که الان فعلا ما فقط به صورت تغییرات یو در ارتفاع مختلف رو در این نوع جریان مد نظر داریم. پس بنابراین قانون ویسکوزیته استوکس به قانون ویسکوزیته نیوتن در جریانات ساده
تبدیل خواهد شد. اما بحث بعدی که اینجا لازم هست بگیم این هستش که میگیم در اغلب سیالات نیوتونی خواص سیال به جهت بستگی ندارد. به عبارت دیگر قانون ویسکوزیته استوکس در یک مرجع دیگر که نسبت به مرجع ایکس وای چرخیده است دارای همان ثابت های سی آی جی می باشد. یعنی در واقع این همون مفهوم سیال ایزوتوپ هست که ما یک سیال رو به صورت همگن یا ایزوتوپ میایم در نظر میگیریم. یعنی چی؟ یعنی اگر ما میخوایم تاو رو در دستگاه مختصات جدید که حالا ایکس وای زد بود به صورت ایکس پریم وای پریم زد پریم در نظر بگیریم، این به این شکل نوشته اگر بشه میگیم تاو ایکس پریم وای ایکس پریم ایکس پریم برابر است منهای پی. در حالا همین شرایطی که الان اینجا ما داشتیم رو خواهیم داشت، فقط به جای ایکس و ایگری و زد میذاریم ایکس پریم وای پریم زد پریم. این معادله به این شکل اینجا به دست میاد. خب الان ما دو تا دستگاه مختصات داریم که اینها نسبت به هم دیگه چرخیدن. اینها کوسینوس های حادیشون به چه صورت نوشته میشه؟ به این صورت. اینجا دستگاه x و y z x بریم y بریم z بریم. با توجه به اینکه کدوم مؤلفه رو مد نظرتون هست، الان اینجا کوسینوس های حادیش تعریف میشه. منهای 1 0 0 0 منهای 1 0 و 0 0 1. خب الان اینجا ما میخوایم که مقادیر رو تبدیلش بکنیم ببینیم که اینها چه تغییری کردن. یعنی مقادیر ما در دستگاه x بریم x بریم رو چه ارتباطی داره با مقادیرش در دستگاه XX. در این شرایط یعنی کلن XYZ با X'Y'Z بریم Z بریم چه تناسبی با هم دیگه دارن. اینها طبق این رابطه‌ای که الان اینجا داریم از درس ریاضیات 1 و 2 خاطرتون هستش با در کوسینوس های حادی به این ترتیب ضرب میشد. خب الان در اینجا مثلا A X'X به توان 2 A X'X به توان 2 منهای 1 به توان 2 در اینجا نوشته میشه. مثلا اینجا A X بریم Y A X بریم Y میشه 0. خب همینطوری اینها رو که شما می نویسید با توجه به اینکه اینا خیلی از کوسینوس های حادی ما 0 خواهد بود، خیلی از مؤلفه ها اینجا 0 میشه و یک سریش هم با هم دیگه ساده میشه. وقتی که شما این جاگذاری رو اینجا انجام میدید در نهایت به این میرسید که تاو X بریم X بریم برابر است با تاو X. یعنی ما معادل تنش ما اگر ما دستگاه مختصات رو بچرخونیم باز مقدارش تفاوتی نخواهد کرد و مستقل از چرخش در دستگاه مختصات خواهد بود. همینطور پس بنابراین میگیم که اینجا تاو ایکس بریم ایکس بریم برابر است با تاو ایکس ایکس، تاو وای بریم وای بریم برابر است با تاو وای وای، تاو زد بریم زد بریم برابر است با تاو زد زد. همینطور تا آخر این مقادیر رو به این شکل داریم. اما برای نرخ کرنش هم دقیقاً همانند تنش خواهد بود. اینو فقط باز دقت بکنید که ما در مکانیک جامدات همینطور گفتیم از تنش و کرنش صحبت می‌کنیم، در سیالات از نرخ کرنش و تنش صحبت می‌کنیم. اینجا نرخ کرنش رو که به صورت مثلا اپسیلون دات خودش نشون میده با دقت داشته باشید. خب دوباره الان اینجا به طور مثال اپسیلون دات ایکس پریم ایکس پریم رو داریم، میخوام ببینیم که این به اصطلاح ارتباطش با مؤلفه‌های دستگاه ایکس وای به چه صورت هستش. دوباره اینجا کوسینوس های حادی رو داریم، مقادیرش همین هایی هستش که الان اینجا داریم. اینها رو که جاگذاری میکنیم دوباره به همین میرسیم که اپسیلون دات ایکس پریم ایکس پریم برابر است با اپسیلون دات ایکس ایکس. و برای بقیه مؤلفه هم به همین شکلی هستش که شما در اینجا میبینید. فقط اینجا باید دقت بکنیم که تاو وای پریم زد پریم برابر است با من های تاو وای زد، همینطور برای ایکس پریم زد پریم. اینجا هم همین شکل هست، اپسیلون دات وای پریم زد پریم برابر است با من های اپسیلون وای زد و اپسیلون دات ایکس پریم زد پریم برابر است با من های اپسیلون دات ایکس زد. این رو هم به اصطلاح باید دقت داشته باشید که دقیقاً از جاگذاری در این معادلات مقدار کوسینوس حادی رو که ضرب بکنید دقیقاً به همین معادلاتی که اینجا هست خواهید رسید. خب حالا الان میگیم که با جاگذاری مقادیر فوق در معادله اصلی به این رابطه میرسیم برای تاو ایکس پریم ایکس پریم و با مقایسه با مقدار اصلی که برای تاو ایکس وای داشتیم به این رابطه هستش. اما ما میدونیم که این دوتا باید با هم دیگه چی باشن؟ برابر باشن. وقتی که اینا باید با هم دیگه برابر باشن شما نگاه میکنید میبینید که اینجا الان ما ضریب اپسیلون دات وای زد و منهای 3.5 داریم و به اصطلاح ضریب اپسیلون دات ایکس زد رو هم منهای 3.6 داریم، ولی اینجا مثبت هست. خب اینجا ما که مثبت هست تنها شما یک راه دارید برای اینکه تساوی برقرار بشه، این هستش که این دو تا ضریب برابر با 0 بشن. یعنی نتیجه میشه که 3.5 برابر با 3.6 برابر با 0. همینطور شما به طریق مشابه یعنی همین کاری که انجام میدید برای محورهای دیگه و معادلات دیگه شما دقیقاً به این میرسید که تعداد زیادی از این ضرایب برابر با چی خواهند شد؟ برابر با 0 خواهند شد. یعنی اگر که شما خود به خود چرخش رو برای محورهای دیگه انجام بدید خیلی از این ضرایب برابر با 0 میشن و ما مثلا اینجا ضریب 3.1 3.2 و 3.4 رو خواهیم داشت. وقتی که ما این رو میایم ساده بکنیم، میگن همین الان خدمت شما اینجا گفتیم که در اینجا گفتیم که الان
سی 44 دوم برابر با چی شد؟ برابر با میو شد. خب الان در همین جا ما الان سی 44 دوم برابر با میو میشه، سی 12 برابر با یه پارامتری به نام میو پریم اسمش رو میذاریم، و سی 11 الان اینجا سه تا پارامتری که اینجا مونده رو میخوایم ربطش بدیم کلا به دو تا پارامتر. الان سی 44 رو که مشخص شد با میو رابطه داره، سی 12 با میو پریم، و سی 11 برابر است با سی 44 برابر سی 12، که اینها رو اگه جاگذاری بکنید به جای سی 44 میذارید 2 میو، و اینجا هم سی 12 رو میذارید میو پریم، و اینجا میشه حاصل جرم، اینها میشه سی 11. خب اینها رو که دقت میکنید ببینید که تمام ذرایب باقی مانده اینا که صفر شد که شد، اونایی هم که باقی میمونه همشون وابسته میشن به دو تا پارامتر. الان سی 44 سی 55 سی 66 میشه 2 میو، مثل همین چیزی که الان اینجا الان دارید میبینید، سی 12 سی 3 سی 1 3 سی 2 3 سی 3 2 و سی 3 1 برابر با میو پریم میشه، و سی 1 1 سی 2 2 سی 3 3 هم برابر با 2 میو برابر میو پریم میشه. یعنی شما تمام پارامترهایی که دارید همگی تابعی میشن از میو و میو پریم. لذا میگیم چی؟ لذا تعداد ثابت ها از 36 ثابت به 2 ثابت تقلیل پیدا میکنه. الان شما در اینجا نگاه بکنید، برگردیم اگر به معادلات نکنید، اینجا از سی 1 1 بگیرید تا سی 6 6 ما 36 تا ضریب داشتیم، درسته؟ این 36 تا ضریب فقط یه تعداد خاصش میمونه که اونها هم وابستش کردیم به ضریب میو و میو پریم، که این خودش خیلی کمک میکنه. لذا میگیم تعداد ثابت ها از 36 به 2 تقلیل پیدا میکند. لذا برای قانون ویسکوزیته استوکس در حالت سیال ایزوتوپ خواهیم داشت به این شکل، یعنی کل معادلات ما که از 31 تا 36 داخلش بود اینجا فقط بر حسب میو و میو پریم چی میشه؟ بازنویسی میشه. اینجا میشه تای ایکس ایکس به این صورت، و تای وای وای، تای زد زد، تای ایکس وای، تای ایکس زد و تای وای زد. در همه اینها میبینید که معادلی که داریم میو و میو پریم هست، دیگه از این ثابت های سی آی جی خبری نیستش. خب از طرف دیگه ما میخوام حالا رابطه بین خود میو و میو پریم هم پیدا بکنیم. یکی از راهامون چی هست؟ میان میگیم که ما حاصل جمع این تای ایکس ایکس وای وای و زد زد رو مینویسیم، حاصل جمع این ستا رو با هم دیگه می‌نویسیم میشه این عبارت. خب از قبل هم می‌دونیم که خود تعریف P، فشاری که بر سیال تحمیل میشه، به صورت متوسط فشار در راستای سه محور در نظر می‌گیره، یعنی از متوسط گیری از تای ایکس ایکس و تای وای وای تای زد زد این میشد P. خب پس بنابراین اگر این به این صورت باشه، ما اگر که در این رابطه بالا جاگذاری بکنیم، این عبارتی که اینجا داریم هم P در داخلش ظاهر خواهد شد، و به اصطلاح ما اینجا اینا با هم دیگه حذف میشن، یک ساده سازی انجام میشه، ماحصلش میمونه این عبارتی که اینجا داریم و عبارت دوم، این عبارت با این عبارت هم چی میشه؟ اینها با هم دیگه حذف میشن. در نتیجه اینجا هم شما میبینید که ما اینجا اپسیلون ایکس ایکس، اپسیلون وای وای و اپسیلون زد زد رو داریم، و در دو طرف اینها ساده میشن. در نتیجه میگیم که میو پریم برابر میشه با منهای 2/3 میو. این میشه رابطه بین میو و میو پریم. البته اینو باید اصلاح بکنم که الان اینجا مقادیری که به صورت اپسیلون بنگریم اپسیلون دات هستش، که حالا باید اینجا اصلاح بشه، این اشتباه الان اینجا رخ داده، ما کلا در اینجا اپسیلون نداریم، همشون اپسیلون دات خواهند بود. پس بنابراین حالا رابطه‌ای که بهش رسیدیم به این صورت شده که میو پریم برابر است با منهای 2/3 میو خواهد بود، و این رابطه رو دوباره میتونیم چیکار کنیم؟ بازنویسی بکنیم و دوباره مقادیر میو رو هم حذف بکنیم و میو پریم رو حذف بکنیم و به جاش منهای 2/3 میو رو قرار بدیم. همین کارو در اینجا انجام میدیم و باز یه شکل جدیدتری از تنش‌ها رو بهش میرسید. خب اما در اینجا ما خب خود اپسیلون دات رو که چگونه ازش استفاده بکنیم؟ اینو باید چیکارش بکنیم؟ اینا الان به این شکل به درد ما نمیخوره. اینو باید تبدیلش بکنیم به گرادیان‌های سرعت در راستاهای مختلف. خب الان خود این هم اصلا تعریف داره دیگه. ما موقعی که میگیم کرنش، نرخ کرنش در راستای ایکس یعنی چی؟ نرخ یعنی روند به روند تی. یعنی تغییرات کرنش نسبت به زمان رو میگیم نرخ کرنش. حالا خود کرنش در راستای ایکس یعنی چی؟ یعنی روند دلتا، یک تغییراتی داریم در یه راستای. کدوم راستای؟ الان اینجا راستای ایکس مد نظره، که روند در چه راستایی دارید مشتق میگیرید؟ در راستای ایکس، درسته؟ یعنی اگه که مثلا راستای وای باشه میگیم روند دلتا در راستای وای به روند به اصطلاح وای. الان در اینجا خود روند دلتا به روند ایکس تغییرات در راستای طول رو بهش میگیم چی؟ میگیم یو. یعنی الان خود این پارامتری که اینجا هستیم اسم این خودش یو هستش. در نتیجه اینجا خلاصه میشه به صورت این پارامتر اینجا یو میشه روند یو به روند تی، روند یو به روند به اصطلاح من واسه پارامتری که اصلاح میکنم. ما این رو
به صورت روند مثلا دلتا به روند ایکس در نظر میگیریم. اینجا روندها رو اگر ما با هم دیگه جابجا بکنیم، روند دلتا به روند تی میشه یو، روند دلتا به روند تی میشه یو، این عامل میشه رو یو و در نتیجه اینجا روند یو به روند ایکس میمونه. من کاری که کردیم جای این دوتا روندها رو با هم دیگه چیکار کردیم؟ جابجا کردیم، یعنی روند به روند تی روند دلتا به روند ایکس رو جابجا کردیم، به صورت روند به روند ایکس نوشتیم، از این طرف شد روند دلتا به روند تی، این عامل خودش برابر با یو خواهد بود. خب در نتیجه اینجا نرخ کرنش ما در راستای ایکس ایکس میشه روند یو به روند ایکس. همین کار رو برای نرخ کرنش در راستای وای که انجام بدیم میشه روند وی به روند وای، و اینجا در راستای اپسیلون دات زد میشه روند دبلیو به روند زد. خب الان خوب دقت بکنید، الان اگر که ما همین مقادیری که الان اینجا داخل پرانتز داریم اپسیلون دات ایکس ایکس، اپسیلون دات وای وای و اپسیلون دات زد زد، هر ستاش هم ببینید تکرار شده. الان اینجا روند یو به روند ایکس به علاوه روند وی به روند وای به علاوه روند دبلیو به روند زد اینجا میشینه. این خودش تعریف چی میشه؟ این خودش دقیقاً تعریف دیورژانس وی هستش دیگه. پس بنابراین عبارت داخل این پرانتز ما میشه دیورژانس وی، و اینجا هم که شما مقادیر روند یو به روند ایکس رو جاگذاری میکنید، در اینجا روند وی به روند وای و به جای این عاملی که اینجا داریم روند دبلیو به روند زد چی میشه؟ جاگذاری میشه. و اینجا مقدار پی رو هم که از اینجا داریم و در اینجا مجددا نوشته میشه. همین کار رو شما برای اپسیلون دات ایکس وای هم میتونید انجام بدید که طبق تعریف شما الان برای به اصطلاح اپسیلون دات وای وای به روند مثلا روند وی به روند وای می نوشتید، در اینجا اپسیلون دات ایکس وای به چه صورت نوشته میشه؟ چون گفتیم اینجا باید نرخ‌های به اصطلاح تغییر شکل‌های زاویه‌ای درش دیده بشه، یعنی یه مؤلفه سرعتی نسبت به یک مؤلفه دیگه از جابجایی، یعنی روند مثلا یو آی بخش بر روند ایکس جی باید باشه، مثل روند یو به روند وای، به علاوه حالا اینجا مجموع اینها در نظر گرفته میشه روند وی به روند ایکس. برای ایکس زد به چه صورت میگیم؟ روند یو به روند زد به علاوه روند دبلیو به روند ایکس، و برای مثلا اپسیلون دات وای زد روند دبلیو به روند وای به علاوه روند وی به روند زد نوشته میشه. و با توجه به اینکه اینها خودش یه تقسیم بر دو هم داره، یعنی ما متوسط اینا داریم در نظر میگیریم، یه دو هم که اینجا داریم، اینها با هم دیگه ساده میشن، مقدار ضریب میو پشت پرانتز اینجا میمونه. خب این رابطه رو، این رابطه ستاره اسمش رو میذاریم که اینو در ادامه از همین رابطه‌ای که اینجا هست استفاده میکنیم برای استخراج معادله همین ناویر استوکس. چرا؟ چون الان این رابطه دیگه به این شکل برای ما قابل استفاده تر هست، چون ما یه ضریب لزجت میو بیشتر اینجا نداریم و گرادیان های سرعت رو داریم و مقدار فشار رو، یعنی پارامترهایی رو که ما مجهولای اصلی که اصلا در سیالات دنبالش هستیم چی هست، ما دیگه به تنش و کرنش و نرخ کرنش و اینا کاری نداریم. ما 4 تا پارامتر رو به عنوان مجهولات مسئله در مکانیک سیالات میشناسیم، 3 تا مؤلفه سرعت یعنی یو وی و دبلیو و یکی هم مؤلفه فشار. الان هر 4 تا اینها رو میبینید که در اینجا ما داریم و اینها قابل استفاده است، یعنی ما اگر که بتونیم معادلات حاکم بر جریان سیال رو به گونه ای حل بکنید، دقت بکنید که مقادیر U, V, W و مقدار P رو به ما بده، تمام خصوصیاتی که مد نظر اون هست از سیال رو میتونیم شناسایی بکنیم. مثلا چی؟ همین تنش هایی که اینجا میبینید، مثلا چی؟ نرخ کرنشی که اینجا دارید میبینید، مثلا چی؟ مقدار خود مثلا تغییرات فشار در نواحی مختلف، گرادیان های فشار در راستای X و Y و Z، مثلا روند P به روند X، روند P به روند Y و روند P به روند Z، و تمام اینها رو خلاصه مد نظر هست، اینا رو خواهید داشت و میتونید به دست بیارید. اما اگر که یک مقداری حالا بخوام باز هم از این حالت مثل کلی تری که اینجا داریم یه مقداری با ساده ترش بکنیم، برای جریان تراکم ناپذیر مقدار دیورژانس V برابر با صفره. چرا؟ دیورژانس V چی بود؟ دیورژانس V برابر هست با روند U به روند X به علاوه روند V به روند Y به علاوه روند W به روند Z دیگه. این عبارت طبق قانون بقای جرم برای جریانات تراکم ناپذیر چی بود؟ برابر با صفر. یعنی چی؟ یعنی دیورژانس وی برابر با صفره. یعنی شما موقعی که برای سیال تراکم ناپذیر در نظر میگیرید، این عامل دیورژانس وی این برابر با چی میشه؟ این عوامل برابر با صفر خواهد شد، و با صفر شدن اینها میبینید که الان معادله ساده میشه به این شکل اینجا، تا ایکس ایکس برابر است با 2 میو روند یو روند ایکس منهای پی، و همینطور برای تاو وای وای و تاو زد زد. این به اصطلاح قابل استفاده ترین شکل تنش های نرمال هستش برای یک جریان چی؟ تراکم ناپذیر.
اما خود این چیزی که الان تا اینجا گفتیم رو اینها رو به صورت تانسوری هم میشه نوشت، در حالت به اصطلاح تانسور تنش اگه شما بخواید بنویسید میگیم تا به آی جی برابر است با من های پی دلتا آی جی به علاوه میو روند یو به روند ایکس جی به علاوه روند یو آی به روند ایکس آی روند یو جی به روند ایکس آی. خب در اینجا دقت بکنید که همین مبحثی هستش که الان ما در اینجا خدمت شما گفتیم که به چه صورت نوشته میشه، و در اینجا هم که مثلا این ثابت دلتا آی جی رو که اینجا نوشتیم اینها طبق قانونی که داره اگر که آی با جی برابر باشه برابر با یکه، در غیر این صورت ما که آی جی با هم دیگه برابر نباشه برابر با صفر خواهد بود. یعنی چی؟ یعنی میخواد به شما این مؤلفه قطبی اینو مشخص بکنه که ما فقط در اینجا اگر آی جی با هم دیگه برابر باشن، یعنی در حالتی که ما پی 1 1 پی 2 2 و پی 3 3 رو داشته باشیم مقدار داریم، در غیر این صورت در اینجاها ما همه مقادیرمون برابر با غیر قطبی ها برابر با صفر خواهد شد. خب در اینجا میگیم به علاوه میو، این عبارتی که اینجا داشتیم این خودش یه تانسور تنشی هست، اینجا ناکنید به صورت مثلا تنش های فشار نرمال رو در نظر گرفتیم اینجا، یعنی همشون تنش های ما تنش های نرمال ما در واقع تبدیل شد به مؤلفه فشار. در اینجا تانسور تنشی که داریم که اینجا ضریب لزجت و اثرات لزجت رو داریم در اینجا میبینیم، این به چه صورت خلاصه میشه؟ این دقیقاً با توجه به اینکه ما از کدوم آی جی داریم صحبت میکنیم، قطری ها تبدیل میشه به دو روند یو به روند ایکس، روند دو تا روند وی به روند وای و دو تا روند دبلیو به روند زد، و غیر قطری ها هم که دقیقاً طبق این رابطه که اینجا داریم خب مشخصا به این صورت نوشته میشه که مثلا در راستای ایکس وای میشه روند یو به روند وای به علاوه روند وی به روند ایکس، یا برای ایکس زد میشه روند یو به روند زد به علاوه روند دبلیو به روند ایکس. همینطور این ماتریسی هم که اینجا در واقع داریم این هم تکمیل خواهد شد. و باز نکته دیگه‌ای که از قبل هم گفتیم، موقعی که ما مشتق یه سرعتی رو مثلا روند یو آی رو بر حسب روند ایکس آی داریم، مثل این حالتی که اینجا هست قطری ها رو داریم، ما در اینجا چی داریم؟ ایلانگیشن رو داریم، یعنی تغییر طول رو داریم به صورت، یعنی تغییر شکل طولی رو داریم و در اینجا تغییر طول های تغییر شکل های زاویه ای رو نداریم. اما در حالت هایی که ما مثلا روند یو آی به روند ایکس جی رو داریم، مثل اینجا که الان روند وی به روند ایکس رو داریم یا روند یو به روند وای رو داریم، در اینجا چی رو داریم؟ دیفورمیشن رو داریم که ناشی از تغییر شکل های زاویه ای هستش که بهش میگیم چی؟ شیرینگ دیفورمیشن. اما اینجا حالت چی رو داریم؟ ایلانگیشن رو داریم. این رو هم که بحثی هستش که از درس سیالات هم دیگه با این مفاهیم آشنا هستید. پس در مجموع ما مجموع این دوتا تانسور رو میگیم تشکیل دهنده تانسور تنش های ما خواهند بود که یکیش به اصطلاح تنش های نرمال هستن که وابسته به فشار هست. در اینجا هم که با توجه به گرادیان های سرعت ما تک تک مؤلفه های تنش رو محاسبه میکنیم و حاصل جمع اینها میشه تانسور تنش کل ما. خب الان نکته دیگه که اینجا خدمت شما الان گفتیم، حالا اینجا یه بار دیگه باز یادآوری کردیم، این هست که اگه ما به صورت تا آی جی رو مد نظرمون باشه، با توجه به اینکه الان جریان چند وجهی هستش و کدوم گرادیان های سرعت رو داریم، اینها ساده میشه. الان اینجا تانسوری که اینجا داریم هر کدوم از اینها یه گرادیان خاصی از سرعت رو اینجا ما مد نظر داریم. برای جریان موازی که حول یک مثلا موازی با یک صفحه داره حرکت میکنه، خدمت شما گفتیم که در اینجا ما دیگه تغییرات یو رو فقط داریم که به این صورت در وای های مختلف خودش نشون میده، تغییرات یا گرادیان بی رو دیگه نخواهیم داشت. یعنی در واقع روند بی به روند ایکس در اینجا برابر با صفر میشه، ما فقط چی رو خواهیم داشت؟ روند یو به روند وای رو داریم که ضرب در تنش میشه، همون رابطه معروفی هستش که از دوران قبل شما میشناسید که تا برابر است با میو روند یو به روند وای هستش. یعنی اینها رو که دارید میبینید خیلی تعجب نکنید، این همون روابطی هستش که ما برای سیالات نیوتنی مینوشتیم و قانون ویسکوزیته نیوتن داشتیم. حالا اینجا یه خود حالت کلیترش هستش که به این شکل داره نوشته میشه. میگیم که حالا سعی میکنیم معادلات نهایی مرحله قبل رو برای یک جزء بی‌نهایت کوچک از المان به کار ببریم. یعنی الان نکنید ما یک مثلا مختصات x y z رو در اینجا تعریف میکنیم، یک خطوط جریانی رو در اینجا در نظر میگیریم، یک حجم کنترل رو در اینجا ما داریم. الان طبق کاری که از قبل تو مکانیک مثلا درس مکانیک ما میکردیم، اینا الان قانون دوم نیوتن رو میخوایم برای این بنویسیم. فشارها و تنشها رو روی سطوح مختلف این مکعبی که اینجا داریم نشون میدیم
و روی این میایم چیکار میکنیم؟ قانون دوم نیوتن رو مینویسیم. کلیت قانون دوم نیوتن به چه شکلی بود؟ الان فرض بکنیم که یکی از راسته ها رو به صورت مثال مینویسیم. مثلا فرض کنیم اینجا راستای وای رو میایم در نظر میگیریم. الان اینجا در راستای وای ما در این راستا دو تا وجه رو داریم، در اینجا داریم که ما تنش های نرمال رو روش داریم، در روی بقیه وجه ها ما اینجا چی داریم؟ تنش های برشی رو داریم. در مجموع اینجا میگیم که زیگما اف برابر است با ام آ، ام ضرب در آ. این چی هست؟ این عبارتی که داخل پرانتز هست، این همین شتاب هست. شتاب رو در حالتی که شما مشتق کامل میخواید بگیرید به این شکل گفتیم که نوشته میشه و جلسه قبل هم روش، جلسه قبل هم روش صحبت کردیم. یعنی الان شما مشتق وی رو دی وی به دی تی بزرگ رو بخواد بنویسید، فقط اینجا روند وی به روند تی نخواهد بود. اینجا مشتق نسبت به زمان هست، اما یک مشتق جابجایی یا یک مشتق انتقالی یا مشتق مکانی هم اینجا خواهیم داشت. این رو گفتیم به چه صورت ظاهر میشد؟ اینجا روند وی به روند تی که زمان بود، بقیهش میشد روند یو روند وی به روند ایکس، علاوه وی روند وی به روند وای، علاوه دبلیو روند وی به روند زد. این هم مشتق مکانی در کنار مشتق زمانی میشه مشتق کامل ما. پس این آ هست. این چی هست؟ دی ام، یعنی همون جرم هست، ام ضرب در آ. پس این میشه از اینجا. این طرف چی هست؟ زیگما اف، زیگما اف برابر است با ام ضرب در آ. این هم همون قانون دوم نیوتن هستش که در واقع اینجا ما داریم روی این حجم کنترل رو در اینجا مینویسیم. اما در اینجا این به چه صورت هست؟ اینجا بی وای ضرب در دی ام رو مجموع چی میگیریم؟ نیروهای به اصطلاح حجمی میگیریم، نیروهای حجمی که ما روی یک جسم داریم. اما اینجا دی افی که اینجا داریم، اینجا دی اف رو به صورت نیروی براینده سطح میام چیکار میکنیم در نظر میگیریم. یعنی تنش هایی رو که الان اینجا ما روی سطوح مختلف داریم ملاحظه میکنیم و تغییراتش رو الان باید چیکار کنیم؟ بیایم و در نظر بگیریم. خب این تغییرات به چه صورت هست؟ الان طبق شکل مشخصه، از قبل هم اینها رو شما میدونید. نکنید الان فرض بکنید که در این وجهی که الان اینجا داریم، این وجه پایین، تا به چی داریم؟ تا زد وای رو داریم. موقعی که ما به اندازه دلتا زد جابجا میشیم میریم بالا، الان این وجه پایین رو در نظر بگیریم، به اندازه دلتا زد جابجا میشیم میریم بالا، الان تنشی که داریم در خلاف جهت هست، یک مقداری رشد کرده، تغییرات داشته. این تغییراتش به چه صورت هست؟ این تغییرات به این صورت در میاد که روند تاو زد، تاو زد وای بر روند زد ضرب در دی زد، یعنی روند اون تنش در اون راستا ضرب در مؤلفه جابجایی که الان در راستای زد داریم دی زد، روند تاو زد وای بر روند زد ضرب در دی زد. خب این میشه در این راستا. اگه ما در راستای مثلا وای در نظر داشته باشیم، اینجا تاو وای وای رو داریم، مؤلفه عمود بر سطح هستش، در راستای وای جابجا میشه، یک دی وای رو اینجا داریم، بر نتیجه تغییرات ما میشه چقدر اضافه میشه؟ میشه تا وای وای به علاوه روند تا وای وای به روند وای ضرب در دی وای. همینطور شما در این راستا هم که بیاید در نظر بگیرید، اگر ما اینجا یه تنش تا ایکس وای رو داشته باشیم، تبدیل میشه به این عاملی که اینجا میبینید بنزه دی ایکس جابجا شده، این حالت رو خواهیم داشت. خب الان ما موقعی که بخوایم به اصطلاح تفاضل اینها رو بنویسیم، موقعی یعنی در واقع مجموع نیروهای سطحی که داره وارد میشه، یعنی تنش‌های برشی که اینجا الان داریم رو بیایم با هم دیگه جمع بکنیم، چون خلاف جهت هم دیگه به اصطلاح در نظر گرفته میشه که تعادل استاتیکی این هم حفظ بشه، در این حالت اینها با هم دیگه حذف میشن. موقعی که شما اینها رو با هم دیگه جمع می‌کنید، یکی در یه جهت، اینها یکی در جهت مخالفش هست. بنابراین مثلا در اینجا تا ایکس وای با تا ایکس وای اینجا هست میشه، این مقدار برای ما چی میشه؟ باقی میمونه. یعنی تفاضل مقادیر رو اینجا برای ما باقی میمونه که اینها رو به این شکل اینجا ما مینویسیم. مثلا در اینجا برای تا وای وای میگیم این عامل اینجا میمونه، میشه روند تا وای وای به روند وای ضرب در چه مؤلفه رو اینجا داشتیم؟ ضرب در دی وای. این یکی به همین شکل روند تا زد وای به روند زد ضرب در دی زد، که همین عاملی هستش که اینجا هست. این یکی رو هم این عامل روند تا به ایکس وای به روند ایکس ضرب در دی ایکس. اما شما نگاه کنید اینها رو روی یک به اصطلاح در یک راستا دارید می‌نویسید. این تنش رو باید در چیز ضرب که نیرو رو می‌خواید باید در سطح ضربش بکنید دیگه. الان اینجا تنش رو باید در یک سطحی ضرب بشه. اینجا الان مثلا ما وای رو داریم، در چه سطحی باید در ضرب بشه؟ در دی ایکس ضرب در دی زد. اینجا که زد رو دارین، در چه سطحی باید ضرب بشه؟ الان همین سطح رو نگاه بکنید، از بالا که نگاه کنید در کدوم سطح باید ضرب بشه؟
در رون در دی ایکس ضرب در دی وای باید ضرب بشه. همینطور برای این مؤلفه که می نویسید خود به خود می بینید که یک مؤلفه حجم اینجا خودش رو نشون میده. دی ایکس، دی وای، دی زد در هر سه تا مؤلفه ایجاد میشه و ما گرادیان های تنش در یک راستا رو هم داریم می بینیم. این گرادیان تنش در راستای وای، در راستای زد و در راستای ایکس رو ما در اینجا خواهیم داشت. یعنی این میشه سمت چپ معادله قانون دوم ما. این سمت راستش هم که گفتیم چی هست؟ یه جرم ضرب در شتاب هست. این هم که نیروی حجمی، نیروی حجمی خیلی مهم نیستش. معمولا ما فقط نیروی وزن داریم که اینم در راستای زد خواهد بود. یعنی الان بی وای برای ما صفر خواهد بود. بی ایکس معمولا صفر هستش. یه بی زد رو داریم که برابر با شتاب جاذبه خواهد بود. خب الان فعلا داریم روی مؤلفه وای داریم صحبت می‌کنیم. اینو الان تا اینجا بهش رسیدیم. الان ناکنید ما مقادیر تاو وای وای، تاو مثلا زد وای و تاو ایکس وای رو داریم یا نداریم؟ خب بله داریم. از کجا داریم؟ طبق همین رابطه ستاره که اینجا به دست آوردیم میبینید که اینجا مقادیر تاو رو داریم. بر حسب چی داخل اینها از الان طبق چی بیان کردیم اینها رو؟ اینجا گرادیان های سرعت رو داریم و فشار. همین درست شد؟ یعنی ما تغییرات، یعنی اگه حالا تغییرات هم در نظر نگیریم، خود U V W رو داریم و P رو در داخل اینها ما داریم. اما در اینجا خود تاوها رو داریم. اما در این رابطه شما میبینید که ما اینجا روند تاو به روند یک به اصطلاح مؤلفه دیگر رو داریم. مثلا اینجا روند تاو وای وای به روند وای رو داریم. یعنی یک بارم باید ازش مشتق بگیریم. خب الان رابطه ستاره رو در این رابطه اینجا جاگذاری میکنیم، یه مشتق هم میگیریم. ساده سازی که میکنیم میرسیم به این رابطه. الان شما خیلی راحت میتونید جاگذاری بکنید و ببینید که دقیقاً به چه صورت خیلی ساده به این رابطه خواهیم رسید. اما در اینجا نکته‌ای که دقت میکنید که این عبارت داخل پرانتزی که اینجا داریم، این عبارت برای جریان تراکم ناپذیر برابر با چی میشه؟ برابر با صفر خواهد شد. برابر با صفر خواهد شد. چرا؟ چون الان شما در از این رابطه که اینجا داریم روند روند وایش رو مشتق بگیرید. از این رابطه که اینجا داریم روند روند وای رو مشتق بگیرید، چی میمونه؟ روند یو روند ایکس بعد به روند وی روند وای بعد به روند دبلیو به روند زد. این چی هست؟ این همون مثلا دیورژانس وی هستش که گفتیم برای سیال تراکم ناپذیر برابر با چی؟ برابر با صفره. از قبل هم روش صحبت کردیم. پس این عبارت داخل پرانتز ما این هم برابر با صفر خواهد شد برای سیال تراکم ناپذیر. و یه مقدار دی اف ما چی میشه؟ ساده تر میشه. الان اینجا مقدار دی اف تبدیل میشه به منهای روند پی به روند وای که اینجا داریم و علاوه میو روند دو نابلا دو وی، میو نابلا دو وی رو در اینجا میبینید و این هم دی ایکس دی وای دی زد که المان حجم هستش که ما اینجا داریم. خب الان ما اینجا دی اف رو به دست آوردیم. الان این رو باید کجا جاگذاری بکنیم؟ این رو باید جاگذاری بکنیم در این معادله قانون دوم که اینجا نوشتیم، که اینجا زیگما اف برابر است با ام آ. الان اینو که جاگذاری بکنیم به این رابطه در اینجا میرسیم که این همین دی اف ما خواهد بود، این نیروی حجمی ما خواهد بود و این هم مشتق کامل. یعنی این الان دی بزرگ که نوشته دی وی به دی تی که اینجا نوشته، همین که توضیح خدمت شما دادم، این مشتق کامل هست. یعنی در داخل خودش همه این پارامترها رو داره پوشش میده. تعریف مشتق کامل بود چی بود؟ همین عبارت داخل پرانتزی که اینجا شما دارید میبینید. پس بنابراین رسیدیم در اینجا به این عامل و چون ما در اینجا دی ایکس دی وای دی زد رو داشتیم، بقیه رو هم همین سعی کردیم که عامل حجم رو، المان حجم رو در اینجا داشته باشیم. همینطور در سمت راست معادله، هم در سمت راست معادله این در واقع همون دی ام هست دیگه. دقت بکنید الان در سمت راست معادله اینو چی داشتیم؟ دی ام. جرم چی هست؟ رو زد در وی هستش. خب رو که اینجا ثابت داریم در نظر میگیریم، تراکم ناپذیر هست، میشه روی ضرب در دی وی. روی ضرب در دی وی، دی وی هم چی هست؟ دی ایکس دی وای دی زد. در نتیجه اینجا رو ضرب در دی ایکس دی وای دی زد هم اینجا ظاهر میشه و شما الان این مؤلفه های المان حجم رو هم میتونید چیکار کنید؟ ازش حذف بکنید. به شکل ساده تری در اینجا شما ملاحظه میکنید، یعنی همین عبارتی که اینجا، این رو دیگه بهش میگی معادله ناویر استوکس. این معادله ناویر استوکس المان های حجم رو که حذف میکنید میشه دی وی به دی تی برابر است با بی وای نیروی حجمی در راستای وای به علاوه یک بخش بر رو منهای روند پی به روند وای به علاوه میو نابلا دو وی خواهد بود. اگر اینو در راستای وای ما داشتیم، اگر در سه راستای ایکس و وای زد بنویسیم، این رابطه رو به این شکل شما خواهید داشت و این میشه
معادله ناوی استوکس ما در سه راستا. اما خود این هم که هست، بود قبلا خدمت شما گفتیم نیروهای حجمی ما در راستای ایکس و وای نیروی حجمی نداریم، فقط در راستای زد یه نیروی وزن رو خواهیم داشت که الان اینجا معمولا در معادلات ما خود این بی ایکس و بی وای این هم صفر میشه و ما یک بی زد رو خواهیم داشت که اینجا برابر با منهای جی خواهد بود، نیروی وزن رو به پایین خواهد بود. اینجا یعنی میشه چی؟ میشه منهای رو ضرب در جی. اگر که بخواد تبدیل به المان نیرو بشه یه چی کم داره؟ یه وی کم داره دیگه. رو ضرب در جی ضرب در وی میشه نیروی وزن ما که به صورت رو به پایین وارد میشه. در واقع اینها رو شما خاطرتون بیاد که اینجا یه حجم از همه اینها ساده شده. یعنی ما اینجا ناکنید که دی ایکس دی وای دی زد از همهشون کم کردیم، ساده کردیم. یعنی در واقع اینها همه مؤلفه‌ای که اینجا داریم مؤلفه‌شون نیرو الان در حال حاضر نیستش. باید در یک حجم ضرب بشه تا تک تک اینها از جنس از نظر دیمانسیونی دیمانسیون نیرو رو به خودش بگیره. الان همینطور به عنوان مثال الان در این دیدید که الان این فلان روی ضرب در جی هستش. هر موقع در یه وی ضرب بشه مؤلفه اصطلاح نیرویی رو به ما خواهد داد. پس بنابراین ناکنید ما اگر که یه حالت کلیتر رو بخوام بنویسیم، الان اینجا به صورت یو وی و دبلیو نوشتیم در اینجا. اگر که اینجا بخوام یه حالت کلیتری رو بنویسیم به این صورت نوشته میشه، میگیم دی وی بزرگ. موقعی که دی وی بزرگ مینویسه یه علامت بردار هم بالاش میذاره، یعنی این منظور همون یو وی و دبلیو هست. اینجا وقتی که بی بزرگ مینویسه یه علامت بردار بالاش هست، یعنی بی ایکس بی وای بی زد مد نظر هستش. و اینجا هم همینطور، اینجا نابلا دو وی بزرگ که مینویسه الان برای تک تک راسته ها میشه یو وی و دبلیو. حالا اینجا به صورت وی بزرگ نوشته میشه. حالا در مجموع الان در معادلات ناویر استوکسی که ما اینجا داریم چند تا مجهول داریم؟ نکنه اینجا خود وی سه تا مؤلفه داره، یو وی و دبلیو، و یکی هم اینجا پی هستش فشار. کلا ما چهار تا چی داریم؟ چهار تا مجهول داریم. اما چند تا معادله داریم؟ میگیم خب الان سه تا معادله ناویر استوکس داریم در سه تا راستا، این ایکس این وای این زد. این که شد سه تا، یکی کم داریم. اون یکی چی هست؟ معادله پیوستگی هستش. که معادله پیوستگی چی بود؟ که همین رونده، در واقع اینو کجا گفتیم؟ همینجا رونده یو به رونده ایکس علاوه بر رونده وی به رونده وای علاوه بر رونده دبلیو به رونده زد برابر با 0 هست. این از قبل خدمت شما گفتیم که این همین قانون به اصطلاح بقاء جر هستش که برای سبب تراکم ناپذیر ساده میشد و به این حالت میرسید. این هم میشه چی؟ معادله چهارم ما برای سیال تراکم ناپذیر. سه تا معادله با یکی میشه چهار تا، چهار تا معادله چهار تا مجهول، دستگاه معادلات ما چی میشه؟ حل خواهد شد. و در اینجا باز شکل‌های دیگری از این رو، البته این که دارم میگم حل خواهد شد، حالا در ادامه میگم که این معادله الان یه معادله غیر خطی هستش به دلیل این عوامل یو در روند یو به روند ایکس که اینجا داریم. در ریاضیات موقعی که ما مقدمات ریاضی رو همین جلسات قبل خدمت شما گفتیم، اونجا بحث کردیم که وقتی که در به اصطلاح معادلات دیفرانسیل پاره‌ای ما یه یو اینجا داشته باشیم در روند یو به روند ایکس مثلا ضرب بشه، یعنی یه مشتق پاره‌ای اینجا داریم، این ضریبش ضریب ثابت نیست، این خودش یو مثلا، این معادله دیگه معادله غیر خطی خواهد بود، حل تحلیلی برای چنین معادله‌ای وجود ندارد. یعنی معادلات دیفرانسیلی که بهش رسیدیم در حالت کلی قابل حل به روش تحلیلی نیستش، مگر اینکه از روش‌های عددی و اینا استفاده بشه که همون داستان CFT پیش میاد. اما در حالت کلی تنها در شرایطی قابل حل هست که یک سری ساده‌سازی‌هایی رو ما روی این معادلات ناویر استوکس بیان چیکار کنیم انجام بدیم. این رو فقط حالا فعلا در ذهن داشته باشید. اما خود این معادله‌ای که در حالت کلی به اصطلاح به صورت عملگر نوشته میشه، حالت مبسوط شدهش و بست داده شدهش به این شکل خواهد بود. اینا رو حالا گیج نشید، در رفرنس‌های مختلف شکل‌های مختلفی از همین معادلات ناویر استوکس رو ممکنه شما ببینید. الان اگه بست بخوام بدیم، گفتیم که مشتق کامل وی یعنی اینجا شتاب هست، این شتاب مشتق کامل دی وی به دی تی خواهد بود. مبسوطش به این صورت میشه که روند یو به روند تی به علاوه یو روند یو به روند ایکس به علاوه وی روند یو به روند وای به علاوه دبلیو روند یو به روند زد خواهد شد. الان در اینجا وقتی ما مؤلفه‌ای در راستای ایکس مد نظرمون باشه، اینجا گرادیان پی میشه چی؟ روند پی به روند ایکس، منها هم که داره، منهای روند پی به روند ایکس. اینجا الان مؤلفه به اصطلاح حجممون رو دقت بکنید، این نیروی حجمی اگه در راستای ایکس مد نظر باشه میشه رو بی ایکس به علاوه میو
نابلا دو وی رو اگه مد نظر باشه میشه روندو یو بروند ایکس دو به علاوه روندو یو بروند وای دو به علاوه روندو یو بروند زد دو. یعنی تفسیر این عبارت در راستای ایکس میشه این عبارت. خب الان همین رو با تکرار کنید برای راستای وای. این یو آی که اینجا دارید همش میشه چی؟ وی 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 تا آخر. برای راستای زد تمام یو هایی که اینجا داریم میشه چی؟ میشه دبلیو دبلیو دبلیو. فقط اینجا روند پی به روند ایکس هم میشه روند پی به روند وای و روند پی به روند زد رو اینجا خواهیم داشت. حالا این پس شکل قابل فهمتری هستش که حالا یک مقدار فضا و حجم بیشتری میگیره، ولی فهمیدن این خب دقیقا همه پارامتر دل چش هست و معلوم هست. در بعضی از منابع باز دوباره سرعت به صورت اندیس‌های آی و جی بیاد این رو نشون بده. یعنی شما این رو هم باز دقت داشته باشید که اینها فرم‌های مختلفی از همین معادله ناویر استوکس است. به صورت اندیسی اینو به چه شکل نشون میدن؟ در جایی که موقعی که میگه یو آی ویرگول جی منظورش چی هست؟ موقعی که ویرگول جی رو شما میبینید در واقع داره از به اصطلاح مشتق پاره‌ای داره صحبت میکنه. یعنی منظورش روند یو آی به روند ایکس جی هستش. خب الان همین معادلاتی که الان اینجا داریم پس اگر بخواد به صورت اندیسی بنویسه، یعنی مثل این عاملی که به صورت یک عملگر مؤلفه‌های عملگر اومد نشون بده و نخواد به صورت مبسوط بنویسه، همین رو به صورت اندیسی به این شکل در میاد. الان روند یو به روند تی و روند وی به روند تی و روند دبلیو به روند تی رو به چه صورت میتونه بنویسه؟ یه روند یو آی به روند تی خواهد بود. الان در اینجا یه سرعت رو ما داریم در گرادیان اون سرعت ضرب شده. این عامل رو بهش میگه چی؟ میگه یو جی ضرب در یو آی ویرگول جی. یعنی اینجا مشتق روند یو به روند ایکس، روند وی به روند ایکس و روند دبلیو به روند ایکس رو اینجا داره به این صورت داره نشون میده. و اینجا جی چی هست؟ اینجا اگه داره از ایکس صحبت میکنه، اینجا در واقع داره همه مشتقات نسبت ایکس داره میگه. اگر که داره از وای صحبت میکنه همش اینجا وای میشه. اگر از آی برابر با سه داره صحبت میکنه، الان آی و جی رو که خاطرتون هستش که اگر که ما این رو مثلا به صورت یک نشون بدیم ایکس مد نظر، اگه دو نشون بدیم وای مد نظر، اگه سه نشون بدیم زد مد نظره. خب الان از اینجا همین یک مثلا دو تا عبارتی که در هم ضرب شدن یو جی ضرب در یو آی ویرگول جی، این به اصطلاح مشتق های به قول معروف به اصطلاح انتقالی رو داره به ما نشون میده. یعنی همین عبارت هایی که الان شما در اینجا دارید میبینید. و موقعی که اینجا منهای پی ویرگول آی رو داره نشون میده، اینم باز گرادیان فشار رو میخواد بگه. روند پی به روند ایکس، روند پی به روند وای، روند پی به روند زد. و این هم باز دوباره به اصطلاح به صورت جی آی داره نشون میده، فقط مؤلفه وزن رو در نظر گرفته. حالا اینها تغییرات چگالی اینها رو میخواد مد نظر قرار بده. اینا حالا خیلی مهم نیستش در اینجا. و در اینجا هم باز در حالت دوم نگاه کنید، اینجا میو رو مینویسه. خوب دقت بکنید مگه اندیسا رو بفهمید که چی داره صحبت میکنه. الان اینجا ما میو روندو یو به روند ایکس رو داریم. الان طبق این چه جوری باید اینو نشون بده؟ میگه خب میو که میو هیچی، الان اینجا یه یو آی ویرگول جی رو داریم که طبق این میشه خود این روند یو به روند ایکس میشه. مثلا الان اینجا روندو یو داریم، چیکار میکنه؟ کنار پرانتز که اینجا داره یه دونه ویرگول جی میذاره. یعنی میگه آقا شما اگر این رو نسبت به ایکس جی اومدی یه مشتق گرفتی، هر چی که شد یه بار دیگه هم ازش چیکار کن؟ مشتق بگیر. یعنی اگر اینجا روند یو به روند ایکس رو داریم، یه بار دیگه هم به ایکس مشتق میگیریم، میشه روند یو به روند ایکس، روند یو به روند ایکس دو. اگه که نسبت به وای داریم مشتق میگیریم، میشه روند یو به روند وای، یه بار دیگه به روند وای مشتق میگیریم، میشه روند یو به روند وای دو. همینطور نسبت به زد، روند یو به روند زد دو رو در اینجا شما دارید میبینید. و این رو مثلا برای ما داریم هر کدوم از اینها رو نگاه کنید برای یک جهت می‌نویسیم. الان در اینجا ما منظور ما برای چی هست؟ مثلا مؤلفه x رو می‌خوام بنویسیم. در همه اینجا الان موقعی که x رو می‌نویسیم، آی ما برابر با چی میشه؟ آی میشه یک. یعنی الان اینجا روند u یک میشه چی؟ روند در واقع u که الان اینجا داریم. موقعی که برای y می‌خوام بنویسیم، همه آیه‌هایی که اینجا داریم همش میشه دو. یو دو میشه چی؟ یو دو همون وی هست، میشه این عبارت دوم، میشه روند وی به روند تی به علاوه عبارت دیگه همش به صورت وی نوشته میشه. اگر که برای راستای زد میخواد بنویسید این سومی رو، همه اینها آیش یه عدد خواهد شد. خوب دقت بکنید، آیش فقط میشه سه، یعنی یو سه میشه دبلیو، اما جی تغییر میکنه. جی برای هر یک از اینها تغییر میکنه، یک دو و سه خواهد شد به ترتیب.
اینو خوب دقت بکنید، این حالا چیز ساده ای هست ولی اکثرا اشتباه میکنن و نمیدونن. آی در هر ردیف یه عدد داره اما جی سه تا عدد داره. خوب دقت بکنید، الان مثلا در به اصطلاح راستای زد اگه بخوام بنویسیم، همین رو در راستای زد میگم بنویسیم چی از آب در میاد، میگیم خب آی برابر با سه هست. چرا؟ چون از زد داریم صحبت میکنیم، گفتیم زد برابر با سه هست، میشه روند یو اس سه به روند تی، یو اس سه میشه چی؟ روند دبلیو به روند تی. خب بعدیا چی میشه؟ میگیم آقا ما اینجا الان یه یو جی داریم، جی از یک تا سه تغییر میکنه، یعنی یه یو یک داریم میشه یو، یه یو دو داریم میشه وی، یه یو سه داریم میشه دبلیو. خب بعدیش چی هست؟ میگیم یو آی ویرگول جی. یو آی ما یو سه الان اینجا هستش، یو سه چون از زد داریم صحبت میکنیم، میشه روند دبلیو به روند چی؟ به روند جی. جی یکی هست یا سه تا؟ میگیم سه تا، یعنی یه مؤلفه x داریم، یه مؤلفه y داریم، یه مؤلفه z داریم. درسته؟ یعنی x ما می‌کنید اینجا، ما موقعی که داریم میگیم روند u i به روند x j، الان در مثالی که داریم میزنیم اینجا u s میشه چی؟ میشه w. اینجا روند w به روند چی؟ به روند x 1 میشه روند x، روند x 2 میشه روند y، روند x 3 میشه روند z. ضریباش کجاست؟ ضریباش u j هست. گفتم اینم خودش چون j هست، J سه تا عدد داره، یک دو سه، یک دو سه، یو یک، یو دو، یو سه. درست شد؟ پس این منطق رو مثلا حالی مقداری سعی کردم توضیح بدم براتون که دقیقا براتون تشریح باشه که گیج نشید در منابع مختلف. اگه به صورت اندیس گذاری نوشت یا به صورت عملگر نشون داد، خلاصش آخرش باید بشه این حالت شکل کلی از معادلات ناویروستوکسی هستش که ما داریم. اما در اینجا بازم تاکید میکنیم که الان مثلا ما به طور مثال همین معادله ناویر-استوکس رو برای به اصطلاح در راستای x نوشتیم. حالا این رو هم من باز خاطرم نرفته بگم، نکنید ما الان در اینجا، شما موقعی که این ضریب رو در اینجا داشته باشید، اینجا ضریب نابلا 2 b رو به صورت میو داریم. خب بعضی جا هم به صورت نو می نویسه. چرا؟ همه معادله رو تقسیم بر رو میکنه و اینجا دیگه ما ضریب رو نخواهیم داشت، اینجا میو تقسیم بر رو که میشه اینجا نو نوشته میشه. اینو دقت داشته باشید، اینم هم باز همین معادله است، تمام معادله رو تقسیم بر رو کرده و اینجا میو بخش بر رو نوشته به صورت میو. این معادله که اینجا داریم الان در راستای x اینو نوشتیم، یک سری ترم های غیر خطی داریم که این همینطور که گفتم این معادلات دیفرانسیل رو کاری میکنه که حل تحلیلی و حل صریح برای اینها ما نداشته باشیم. اینها کدوم عوامل هستن؟ بعضی از مواقع باز اشتباه میشه، عوامل غیر خطی، ترم غیر خطی رو فکر میکنن که این عوامل هست، روندو یو به روند x2 و روندو یو به روند y2 و روندو یو به روند z2. نه، اینها عامل غیر خطی بودن نیست. در مقدمات ریاضی که در همین ابتدای درس خدمت شما گفتیم در جلسات قبل، اون چیزی که باعث میشه این معادلات دیفرانسیل پاره‌ای حل تحلیلی نداشته باشه، عوامل غیر خطی اینها هست: یو روند یو به روند x، وی روند یو به روند y، و دبلیو روند یو به روند زد. اینها این ضریب یو بی و دبلیو که میاد پشت اینها قرار میگیره، اینها عامل غیر خطی شدن هست و به اصطلاح حل تحلیلی اینها رو با مشکل مواجه خواهد کرد. این تا اینجای کار کافی هست، چون زمان حدود 60 دقیقه شده و این مبحث رو سعی میکنیم که حالا ادامه‌اش رو در جلسه بعد انشالله خدمت شما بگیم. البته غیر از قبل از پایان قسمت من این رو هم خیلی سریع بگم، نکنید پس ما معادله از به خدمت شما ناویر-استوکس که خدمت شما داریم میگیم برای که اجزایش رو بفهمید و ببینید که چه اجزایی تشکیل شده، گفتیم این همین به اصطلاح قانون دوم نیوتن هستش که ما اینو به چه صورت نوشتیم. الان اینجا سمت چپ معادله ما همین m ضرب در a هست، سمت راست معادله ما همین f هست یا سیگما f هستش. در اینجا دقت بکنید m که اینجا به صورت رو هست، چون گفتم در واحد حجم هست، وقتی اینا همه در یه وی ضرب بشن اینجا عامل جر خودشون رو چیکار میکنه نشون میده. در واقع اینجا دیمانسیون هایی که ما اینجا داریم به اصطلاح نیرو در واحد حجم هستش، یعنی الان شما اینجا فشار رو دارید، فشار خودش نیرو در واحد سطح هست، یه عامل طول هم اینجا داریم، سطح در طول ضرب میشه میشه حجم، یعنی همه اینا تقسیم بر حجم شدن. خب در اینجا نگاه کنید، این پس ام ما هست که اینجا صورت رو هستش، اینجا شتاب ما خودش رو به صورت این عامل شتاب رو اینجا نوشتیم که یه شتاب موضعی رو ما داریم، یه شتاب انتقالی رو داریم. شتاب انتقالی یعنی همین عوامل یوروند یوبروند ایکس اینها که داریم، در اینجا مشتق به زمان رو داریم، اینجا مشتق به مکان رو داریم. یعنی اینجا سرعت رو نسبت به زمان مشتق میگیریم، اینجا سرعت رو نسبت به مکان مشتق میگیریم.
مجموع اینها میشه مشتق کامل، همین تعریف آ هست که این دو تا چه دیدگاهی الان داریم میگیم یه یادآور از قبل باشه. این الان دیدگاه مشتقی که داریم میگیم دیدگاه لاگرانژی یا اویلریه. چند ثانیه فکر بکنیم. طبق چیزی که گفتیم این الان دیدگاه اویلری هست نه دیدگاه لاگرانژی. اگر دیدگاه لاگرانژی داشتیم یه رونده یو به رونده تی کفایت میکرد. خب پس این هم میشه مشتق ما برابر است با منهای رونده پی به رونده ایست. اینجا مؤلفه چی رو داره میده؟ گرادیان فشار رو داره به ما میده که اثر گرادیان فشار رو تغییرات نیرو به ما میخواد بگه. این یکی نیروی حجمی هستش که در واقع گفتم هم مؤلفه وزن هست که معمولا در راستای زد خودش رو نشون میده و این هم اثرات نیروی ویسکوزیته هستش که اینجا به صورت ضریب میو شما اینجا دارید میبینید. اینجا چی هست؟ اینجا مؤلفه نیروی اثرات ویسکوزیته رو دارین در بخش دارین میبینید. یعنی ما در ادامه کار به شما همونطور که گفتم اگه ما بخوام مثلا برای سیال غیر ویسکوز بخوام قانون مثلا اویلر رو استخراج بکنیم اینجا میو رو که صفر بگیریم کل این عبارت چی میشه؟ صفر میشه. پس عامل نیروی ویسکوزیته، عامل نیروی حجمی، عامل گرادیان فشار، این میشه سیگما اف ما. سمت چپ ما این به بزرگی این دقت نکنید همه این پرانتز همین مقدار آ رو داره به ما میرسونه. این تغییراتی که داریم گیج نشید. باز یه چیز دیگه هم که اینجا من تاکید بکنم اینجا در بعضی از مواقع شما این رو به صورت این عملگر نابلا هم اینجا میبینید که ظاهر میشه. در منابع اگر به این صورت هم نبشید همین معادله بالا هست، هیچ فرقی نمی کنه. حالا محلهاشو باز شاید جا به جا بکنه. مثلا چی؟ الان اینجا رونده یو به رونده تی رو که همینجا خودش نوشته این سه تا عبارتی که به صورت حاصل جمع هست این به صورت عملگر میتونه نشون بده. میگه یو دات نابلا ضرب در یو، یو دات نابلا، یو دات نابلا رو نکنید. موقعی که شما الان به این صورت دارین یعنی عبارت یو یو در یو بی و دبلیو داره ضرب میشه. ضرب در نابلایی که کل این ضرب در چی میشه؟ ضرب در یو میشه. یعنی الان شما اینجا نکنید روند یو به روند ایکس رو دارید، روند یو به روند وای رو دارید، روند یو به روند زد رو اینجا خواهید داشت. این عبارتی که الان دارید میبینید همین به اصطلاح ضریب دومی هستش که اینها اومده ضرب شده. یه یو هم دارید، یو بی و دبلیو خواهد شد. یعنی این عبارتی که الان اینجا دارید میبینید همین خواهد شد. درسته؟ حالا اینجا اومده مثلا این عبارتی که اینجا شما داشتید رو باز اینجا نکنید. موقعی که سر رو رو ندارید یعنی همش رو تقسیم بر رو کرده اینجا نیو بخش بر رو میگیم میشه نو. اینجا نو نابلا دو یو رو اینجا شما دارید میبینید. یعنی همین عبارتی که الان اینجا هست رو برده سمت راست سمت چپ معادله. یعنی این معادله این هست، کلیتش هم ام آ مساوی با سیگما اف هستش. حالا حالت مختلفش که نمیشه که شما آشنا خواهید بود که چی داره صحبت میکنه. این بحث رو باز در جلسه قبل هم باز ادامه خواهیم داشت، فعلا تا اینجا کافی هست. خب اما در چند دقیقه تأمل این جلسه میخوام از اهمیت آموزش براتون بگم و اینکه یه مقداری شما تمرکز فکریتون رو بحث آموزش یک مقداری جدیتر باشه به عنوان تحصیل کرده های این جامعه و کسانی که احتمالاً جزء مدیران این کشور خواهند بود. مثلا میگیم اهمیت آموزش اصولاً حلقه مفقوده پیشرفت در کشورهای جهان سوم. و شما موقعی که در نسبت بودجه این کشورها نگاه میکنید نسبت به کشورهای پیشرفته، در کشورهای پیشرفته به اصطلاح هزینه آموزش اینا و بودجه ای که در بودجه سالانه در نظر میگیرن 15 برابر کشورهای جهان سوم. و علت عقب افتادگی هم چی هست؟ همین هست. نکنید شما آموزش رو که فقط دارین صحبت میکنید، آموزش فقط مثلا بحث تحصیلات دبستانی و مدرسه ای و دانشگاهی نیستش، در همه زمینه ها هستش. یعنی شما همینطور که گفتم ناکنید ستون فقرات یک کشوری اون چیز عامل پیشرفتش میشه دانش فنی هست، دانش و فناوری هست. این چی نیاز داره؟ همین آموزش رو میخواد، همین اسلایدهایی که شما دارید میبینید میخواد، همین کلاسایی که شما میبینید رو میخواد. اما در زمینه مثلا پزشکی و پیشگیری شما، ما فقط به بحث مثلا دانشکده پزشکی نباید بپردازیم. آموزش مردم برای پیشگیری از بیماری، اگر ما الان بعد از سالها خلاصه مسئولین کشور ما به این رسیدن که اگر ما مردم رو آموزش بدیم در زمینه پیشگیری خیلی از هزینه های پزشکی ما کم خواهد شد. این همه شما نگاه میکنید در بیمارستان ها و مطب ها و مراکز پزشکی ما پر از آدم هست، در صورتی که در کشور اروپایی شما این وضعیت رو نمیبینید. چرا؟ چون در کشورهای اروپایی آموزش میدهن که مردم کمتر مریض بشن، یعنی پیشگیری میکنن. ما این آموزش رو نداریم. میلیاردها تومان هر سال از بودجه کشور مثلا صرف هزینه های چی میشه؟ پزشکی میشه. همینطور در مورد تعاملات اجتماعی و خشونت شما نگاه کنید، الان نگاه کنید در
انقدری که شما درگیری های خیابانی در ایران میبینید، کتککاری و زد و خورد میبینید، در هیچ کدوم از کشورهای اروپایی شما نمیبینید. چرا؟ چون در اونجا آموزش دادن به مردم از طریق تلویزیون، از طریق مدرسه، از طریق حالا شبکه های مجازی که موجود هست، که آقا لزوما اگر یک کسی یک در خیابون رد میشد یه تنه به شما زد، لزوما بر نگرد باش دست به یخه بشو، لزوما اگر که شما فرض کن در یک تصادف اتومبیل اتفاق افتاد، نیاد پایین دست به یخه بشید. یکی از موارد خندداری که در ایران میبینیم، شما میگید که دو تا ماشین به هم خوردن، ماشینا در به داغون شدن، راننده اومدن پایین دارن زد و خورد میکنن. این ناشی از آموزش ضعیف هست، یعنی افراد نسبت به کنترل خشم خودشون آموزش ندیدن. یا مثلا فرض بکنید که شما ناکنید سوانه و تلفات رانندگی در ایران میگن برابری با یک جنگ هست. ما در 8 سال جنگی با عراق داشتیم 300 هزار نفر کشته دادیم، در 10 سال تلفات رانندگی هم 300 هزار نفر کشته دادیم. اما در همین زمینه در به اصطلاح سالهای هلوهوش مثلا 81 اینا اومدن دیدن با تلفات رانندگی ما یک سری عدد نجومی شده. هر چقدر اومدن اتومبیل ها رو ایربگ گذاشتن، نمیدونن جاده ها رو درست کردن، دیدن که باز فایده ای نداره. اونجا یکی از تجارب خوبی بود که اومدن روی آموزش کار کردن. در تلویزیون یه سری میان برنامه‌هایی رو پخش کردن به صورت یه سری تیزرهای تبلیغاتی و کارتونی که به مردم آموزش میداد. آقا مثلا به طور مثال کمربند ایمنی رو ببندید. قبلا ایرانی‌ها خجالت می‌کشیدن اصلا کمربند ایمنی رو ببندن. چون اینکه الان من دارم به شما میگم و شما باور نکنید، ولی اگر یه کسی جلوی اقوام و فامیلش در داخل ماشین میشست و کمربند نیست، بهش بگید آقا ندید بدید، ماشین ندیده است، سوسول بازی داره در میاره. این ناشی از آموزش ضعیفه. آموزش ضعیف که باشه منجر به فرهنگ ضعیف میشه. نتیجه اون طرز تفکر چی بود که ما در سال 81 و قبل از اون سال 28 هزار نفر کشته میدادیم. حالا در کنار شما تصور بکنید که ده ها هزار نفر قطع نخایی و معدول ما داشتیم. خب اینو چیکار کردن؟ اومدن این آموزش رو در تلویزیون راه انداختن و خود مردم رو آموزش دادن که همین یک فقره کمربند ایمنی رو ببندید. الان نتیجه‌شو دیدن که باز اون کشته هایی که ما 28000 نفرمون امروزه، الان مثلا در سال 95 و 96 رسیدیم به 16000 کشته در سال 95. با توجه به اینکه تعداد اتومبیل های ما شاید نسبت به سال 81 شاید دو سه برابر شده، باز هم جای کار داره. ما الان 16000 کشته باز هم ناشی از کمبود و فقدان آموزش هست، وگرنه این کشور با این تعداد اتومبیل نباید سالی 16 هزار نفر کشته بوده. تلفات ما همین الانش چندین برابر کشورهای اروپایی هست. همینطور مثلا شما در زمینه مشکلات خانوادگی، روانشناسی، اعتیاد، در همه زمینه ها ما که میبینید به وضعیت حادی رسیدیم که در دنیا رکورددار هستیم، یک سوال به ذهن متبادر میشه و این هم این است که آیا ما آموزش درست داریم در کشورمون یا نداریم؟ مسلما به این جواب خواهیم رسید که آموزش نداریم. چون آموزش نداریم، بخش عمده از بودجه کشورمون صرف آموزش نمیشه، تاوانش رو در پنالتی هایی میدیم که در خسارت های اجتماعی، رانندگی، پزشکی، مشکلات اجتماعی و خشونت و عدم کسب دانش و فناوری و مواردی از این دست خواهیم داشت. پس بنابراین ما به عنوان تحصیل کردگان جامعه باید یک دیدگاه خاصی روی آموزش داشته باشیم. آموزش رو فقط به صورت یک چیز فانتزی و دکوری نبینیم. امیدوارم این مطلبی که گفتم رو آویزه گوشتون کرده باشید و مد نظر داشته باشید. موفق و پیروز باشید. خدا نگهدار.